ریختید. و من سر جوانان صدا میکنم نمازت بخوان. نماز به خدا قسم، خدا به نماز موت ضرورت نداره، به والله به روزه موت ضرورت نداره، به والله به زکات موت خداوند ضرورت نداره. او ذات بی نیاز است. موت تو ضرورت داریم. به خاطر خدا سجده کو و به خاطر حضرت محمد صلی الله علیه و سلم. این دنیا میره، به خدا میره، هیچ چیزی نمیبریم بجز از اعمال نیک، بجز از اعمال نیک. اگر ما پیش یک رئیس میریم 6 رقم خدا تیار میکنیم، عطر میزنیم، او روزی که با حضور خدا و با پیش خدا میریم چی خوب است که با حضور با نماز بریم. شاید یکی از بنده گناهکاری که در این خاک باشم نباشم، ولی من که عشق میریزم میگم جوان به خدا نماز بخوان، با خدا باش که عزت خدا به مداد ما پیدا کردیم. عزت که چی لذت داره دین. به خدا دین اسلام دین محبت است، دین انسانیت است، دین دوستی است، دین دشمنی نیست. و او کسایی که دین سخت میگیرن از